اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. عبس و تولی. چهره در هم کشید و روی برگرداند. ان جاءه الاعمی. از اینکه آن نابینا به نزدش آمد. و ما یدریک لعله یزکی. و ای پیامبر، تو چه میدانی؟ شاید او از گناهانش پاک شود. او یذکر فتنفعه الذکرا. یا پند گیرد و این پند به سودش باشد. اما من استغنا. اما آن کس که از ایمان بی نیازی می‌ورزد، فانت له تصدی. پس تو به او روی می‌آوری. و ما علیک الا یزکی. در حالی که اگر او خود را از کفر پاک نسازد، ایرادی بر تو نیست. و اما من جاءک یسعی. اما کسی که شتابان به سراغ تو می آید و هو یخشی. و از الله می ترسد، فانت عنه تلهی. پس تو از او غافل می شوی و به دیگران می پردازی. کلا انها تذکره. هرگز چنین نیست. بیگمان این آیات تذکر و یادآوری است. فمن شاء ذکره. پس هر کس بخواهد از آن پند گیرد. فی صحف مکرمه. در صحیفه های ارجمندی ثبت است. مرفوعة مطهرة. در جایگاهی بلند پایه و پاکیزه از پلیدی. بأیدی سفرة. در دست سفیران وحی است. کرام بررة. که بزرگوار و نیکوکارند. قتل الانسان ما اکفره. مرگ بر انسان کافر، چقدر ناسپاس است. من ای شیء خلقه. الله او را از چه چیز آفریده است؟ من نطفة خلقه فقدره. او را از نطفه ناچیزی آفرید و سپس موزونش ساخت. ثم السبیل یسره. آنگاه راه را برایش آسان نمود. ثم اماته فاقبره. آنگاه بعد از پایان عمر او را میراند و در قبر پنهان نمود. ثم اذا شاء انشره. سپس هرگاه که بخواهد او را زنده می کند و بر می انگیزد. کلا لما یقض ما امره. هرگز چنین نیست که او می پندارد. او هنوز آنچه را که الله فرمان داده به جای نیاورده است. فلینظر الانسان الی طعامه. پس انسان باید به غذای خیش و آفرینش آن بنگرد. انا صببنا الماء صبا. ما آب فراوان از آسمان فرو ریختیم. ثم شققنا الارض شقا. سپس زمین را از هم شکافتیم. فانبتنا فیها حبا. آنگاه در آن دانه های فراوان رویاندیم. و عنبا و قبا. و انگور و سبزی خوراکی بسیار. و زیتونا و نخلا. و زیتون و نخل. و حدائق غلبا. و باغهای انبوه و پردرخت. و فاکهة و ابا. و انواع میوه و علوفه پدید آوردیم. متاعا لکم و لانعامکم. همه اینها برای بهره‌گیری شما و چهار پایانتان است.
فإذا جاءت الصاخة پس هنگامی که آن صدای مهیب قیامت فرا رسد، یوم یفر المرء من اخیه، روزی که انسان از برادرش می‌گریزد و امه و ابیه، و از مادرش و از پدرش و صاحبته و بنیه، و از زنش و پسرانش نیز می‌گریزد. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، در آن روز هر کس را کاری است که او را به خود مشغولش دارد. وجوه يومئذ مسفرة، چهره‌هایی در آن روز گشاده و روشن است، ضاحكة مستبشرة، به خاطر نعمت و رحمت الله خندان و شاد است. ووجوه يومئذ عليها غبرة، و چهره‌هایی در آن روز غبارآلود است، ترهقها قترة، سیاهی و تاریکی آنها را پوشانده است. اولئک هم الكفرة الفجرة، اینان همان کافران بدکردارند.